با درود به شما دوستان عزیز. برای این جلسه هم یکی از موضوعات مهم رو انتخاب کردیم که اکثر دانش آموزان در این زمینه با مشکل روبرو هستند و آن تقسیم میوز هست. در این ویدیو شما با انواع تقسیم سلولی، اندامهای تولید مثل انسان، فرایند لقاح، ماهیت شیمیایی ماده وراثتی، شبکه کروماتین و بالاخره با تقسیم میوز آشنا میشوید. تا آخر ویدیو با ما باشید. لطفاً لایک و کامنت ویدیو رو فراموش نفرمایید. انواع تقسیم سلولی یا تقسیم یاخته در بدن جانداران پرسلولی. معمولاً دو نوع تقسیم سلولی در بدن جانداران پرسلولی رخ می‌دهد. یکی تقسیم میتوز یا رشتمان است که در ویدیو جداگانه‌ای به طور مفصل توضیح دادم و دیگری تقسیم میوز یا کاستمان هست که برای تولید گامت یا سلول جنسی انجام می شود. طی این تقسیم از یک سلول دیپلوئید یا دو ان کروموزومی 4 سلول هاپلوئید یا ان کروموزومی به وجود می آید. اندامهای جنسی و میوز. این تقسیم در اندامهای جنسی یعنی بیضه‌ها و تخمدانها برای تولید سلولهای جنسی یا گامت‌ها رخ می‌دهد. اندامهای جنسی و لقاح. گامت‌ها از تقسیم میوز به وجود می‌آیند. گامت‌های نر که اسپرم نامیده می‌شود متحرک بوده خود را با 23 کروموزوم به گامت ماده که تخمک نامیده می شود و آن هم 23 کروموزوم دارد می رساند و با آن لقاح می یابد. برای شروع بهتر است ابتدا با ماده وراثتی آشنا شویم. ماده وراثتی به صورت شبکه کروماتین در داخل هسته سلول قرار دارد و این ماده دستور ساخته شدن پروتئین ها را صادر کرده و وقتی به نسل بعد منتقل می شود این دستورالعمل ها هم همراه با این ماده به نسل بعد انتقال یافته و سبب انتقال اطلاعات صفات از والدین به فرزندان می شود. تعداد رشته‌های شبکه کروماتین یا کروموزوم‌ها. شبکه کروماتین از تعداد رشته‌های بسیار نازک و پرپیچ و خمی تشکیل شده که تعداد آنها در گونه‌های مختلف جانداران متفاوت است. مثلا در هسته سلول‌های بدن انسان 46 تا از این رشته‌ها وجود دارد. این رشته‌ها از دو ماده DNA و پروتئین تشکیل شده که البته ماده اصلی همان DNA هست که قطعاتی از آن دستور ساخته شدن پروتئین ها را صادر می کند که ژن می نامیم. این مولکول های دراز در فواصل معین دو دور به دور دسته های 8 تایی از پروتئین های کروی شکل پیچیده و کوتاه شده‌اند که به مجموعه آنها نوکلئوزوم میگویند. مولکول های DNA قبل از تقسیم سلول همانندسازی کرده و دو رشته‌ای می شود. یعنی مولکول های DNA در مرحله S از انترفاز همانندسازی می کنند. موقعی که سلول برای فرایند تقسیم آماده می شود این رشته های بسیار بلند کروماتین کوتاه و ضخیم شده و چنان فشرده می شود که به آنها کروموزوم می گوییم. هر کروموزوم از دو رشته تشکیل شده که به تک تک این رشته ها یک کروماتید گفته می شود. به دو کروماتید یک کروموزوم کروماتید های خواهری می گویند که در نقطه به نام سانترومر به هم متصلند. در این مرحله در داخل هسته سلول از هر کروموزوم دو عدد وجود دارد که شبیه هم هستند. این کروموزوم های مشابه را کروموزوم های همتا یا هومولوگ می نامند. به عبارت دیگر کروموزوم ها در داخل هسته جفت جفت هستند که هنگام لقاح و تشکیل سلول تخم یکی از آنها از طرف پدر و دیگری از طرف مادر به اشتراک گذاشته شده است. کروموزوم های همتا یا هومولوگ از نظر شکل، جایگاه ژنی و سانترومر یکسان هستند، اما ممکن است از نظر آلل یا دیگرها یا نوع دستور ذخیره شده یکسان باشند یا نباشند.
وقتی که کروموزوم های انسان را مرتب کرده و از بزرگ به کوچک شماره گذاری کنیم، میبینیم که 2 دسته کروموزوم وجود دارد که هر دسته را با یک N نشان میدهیم. یکی از این انها از طرف پدر و دیگری از طرف مادر به سلول تخم انتقال پیدا کرده است. به عبارت دیگر، یک N کروموزوم که برای انسان 23 تاست از طرف پدر و یک N کروموزوم هم از طرف مادر آمده است که مجموعاً شده 2N یا 46 کروموزوم. برای مثال در سلول تخم انسان 23 کروموزوم از طرف پدر و 23 کروموزوم از طرف مادر آمده و سلول تخم 46 کروموزومی را تشکیل دادند. گامت ها از هر کروموزوم یک عدد دارند، یعنی دارای یک N کروموزوم هستند. به همین دلیل به آنها سلول های هاپلوئید میگویند، یعنی اسپرم ها و تخمک ها برخلاف سلول های معمولی بدن هاپلوئید هستند. سلول های معمولی بدن دیپلوئیدند، یعنی 2 N کروموزوم دارند. برگردیم به سر اصل موضوع، یعنی تقسیم میوز. در این تقسیم از یک سلول 4 سلول به وجود می آید و هر سلول حاصل نصف سلول اولی کروموزوم دارد. یعنی اگر یک سلول انسان که 46 کروموزوم داشته میوز انجام دهد، 4 سلول به وجود میاد که هر سلول 23 کروموزوم خواهد داشت. این تقسیم چگونه انجام میگیرد؟ در اینجا 2 تقسیم متوالی انجام می شود. تقسیم اول باعث ایجاد 2 سلول هاپلوئید می شود. منتها کروموزوم ها 2 کروماتیدی هستند و هر سلول حاصل دوباره باید تقسیم شوند. در تقسیم دوم کروماتیدهای خواهری از محل سانترومرها از هم جدا می شوند. نهایتاً 4 سلول هاپلوئید به وجود می آید. تقسیم اول را تقسیم میوزی یا تقسیم کاهشی می نامند، چون کروموزوم ها به نصف کاهش پیدا کردند. و تقسیم دوم را تقسیم میتوزی می نامند، چون کاهشی در کار نیست و کروماتیدهای خواهری از هم جدا می شوند. مراحل تقسیم میوز: الف، تقسیم اول میوز یا میوز 1 یا کاستمان 1 4 مرحله دارد که عبارتند از پروفاز 1، متافاز 1، آنافاز 1 و تلوفاز 1. سلول فرضی ما 4 کروموزوم دارد. ببینیم در مرحله پروفاز 1 چه اتفاقاتی می‌افتد. غشای هسته به تدریج تحلیل می‌رود. سانتریول ها که قبلا تقسیم شده بود به قطبین سلول حرکت می کنند و بین آنها رشته های دوک تشکیل می شود. کروموزوم ها فشرده تر شده و همتاهای خود را پیدا می کنند و از طول پهلو به پهلو در کنار هم قرار گرفته و ساختاری به نام تتراد تشکیل می دهند. متافاز 1: تترادها در خط استوایی سلول روی رشته های دوک تقسیم مستقر شده و توسط کینتوفرها به رشته های دوک متصل می شوند. آرایش تترادها در خط استوایی سلول کاملا تصادفی هست و همین تصادفی بودن منجر به تنوع گونه ها می شود. آنافاز 1: در مرحله آنافاز 1 کروموزوم های همتا یا هومولو از هم جدا شده و به سوی سانتریول ها در قطبین سلول حرکت می کنند. تلوفاز 1: در مرحله تلوفاز 1 غشای هسته تشکیل می شود و کروموزوم هایی که در 2 قطب سلول در نزدیکی سانتریول ها جمع شده بودند به وسیله غشا محصور می شوند و سیتوپلاسم سلول هم تقسیم می شود. ب. تقسیم دوم میوز یا کاستمان 2 یا میوز 2. پروفاز 2: سانتریول ها تقسیم شده به سمت قطبین سلول حرکت می کنند. غشای هسته که تشکیل شده بود دوباره ناپدید می شود. بین سانتریول ها رشته های دوک تشکیل می شود. متافاز 2: در این مرحله کروموزوم های 2 کروماتیدی در خط استوایی سلول بر روی رشته های دوک مستقر می شوند. در آنافاز 2 کروماتیدهای خواهری از محل سانترومرها که به هم چسبیده بودند
از هم جدا شده و به سوی سانتریول ها در قطبین سلول کشیده می شوند. تلوفاز 2. در تلوفاز 2 غشای هسته به دور کروموزوم ها مجددا تشکیل می شود و هسته سلول ها شکل می گیرد. سیتوپلاسم سلول هم تقسیم شده و به این ترتیب از یک سلول دیپلوئید 4 سلول هاپلوئید به وجود می آید. این سلول ها معمولا پس از تکامل برای فرایند لقا آماده می شوند. خب دوستان، این موضوع هم در اینجا به پایان رسید. دوباره ویدیو رو ببینید و نکات مهم آن را یادداشت بفرمایید. سلامت و تندرست باشید در پناه خدا. لطفاً لایک ویدیو رو فراموش نفرمایید. بدرود.